ها علی بشر کیف بشر ها علی بشر کیف بشر میره تو مرکب و میزنه سر میره تو مرکب و میزنه سر تحت عوامل شمس و قمر تحت عوامل شمس و قمر جای تعجب نیست جای دست کنده شده جای تعجب نیست جای دست کنده شده میمن تا میسر حیدر میمن تا میسر حیدر میره تا قلب سپاه یه تن حیدر تهم تن حیدر پای ذوالفقار وسط باشه فقط سر میزنه حیدر این حقیقت که دست خدا علیه این حقیقت که دست خدا علیه این روایت که گره گشا علیه حساب کتاب همه روز جزا علیه حق فقط با جناب مرتضی علیه حق فقط با جناب مرتضی علیه یا حضرت مرتضی علی مدد یا حضرت مرتضی علی مدد یا حضرت مرتضی علی مدد